به نام خالق هستی، هیچ ملاقاتی تصادفی نیست. فصل 19. اگر خواستت برآورده می شود به دنبال یک خیر باش. اگر برآورده نشود دنبال هزاران خیر در آن باش. مولانا. طبق افسانه ها روزی کشیش پیری از منطقه فریگینه می‌گذشت که برای استراحت زیر سایه درختی می‌خوابد و همانجا خوابش می‌برد. سربازان ارتش میداس او را پیدا و دستگیر کردند. به قصر بردند. میداس وقتی کشیش را دید فهمید که او یک فرد معمولی نیست. بلافاصله متوجه می شود که باید این یک کشیش را پیش ایزدینیوس ببرد. ایزدینیوس برای جبران هدیه زیبای میداس به او میگوید هر آرزویی داری از من بخواه. تو عالمی تمام و کمال را نزد من آوردی. هرچه بخواهی به تو خواهم بخشید. میداس کمی فکر می کند و می گوید از بچگی یک آرزو داشتم، اینکه هر چیزی را لمس کنم تبدیل به طلا شود. ایزدیودیوس بلا فاصله خواسته اش را برآورده می کند و می گوید بسیار خوب، آرزویت محقق شده است. شب میداس با خوشحالی بسیار به قصرش باز می گردد و با اشتها کنار سفره می نشیند و شروع به سحر می کند. او به هر چیزی دست می زند تبدیل به طلا می شود. آبی که می خورد، غذا، نان، سفره، همه چیز. حتی وقتی موهای یکی از دخترانش را نوازش می کند، دخترش به مجسمه ای از طلا تبدیل می شود. وحشت او را فرا می گیرد و نمی داند باید چه کار کند. با ترس و اضطراب پیش ایزدینیوس برمی گردد. از او می خواهد رویای محقق شده اش را باز پس بگیرد و می گوید از این خواسته که هر چیزی که لمس می کند به طلا تبدیل شود صرف نظر می کند. حالا تنها خواسته اش این است که به حالت قبلی برگردد. ایزدینیوس میپرسد واقعا میخواهی به حالت قبل بازگردی؟ پس به رودخانه پاکتولوس برو و در آنجا غسل کن. این گونه به حالت قبلی باز میگردی. میداس با عجله به رودخانه میرود و غسل میکند. آرزویی که فکر میکرد موهبتی بزرگ است متوجه میشود که به لعنتی بزرگ تبدیل شده است و اینطوری رها میشود. احمد آقا پس از گفتن این داستان ادامه داد بچه ها، داستان زندگی به این قرار است. گاهی برآورده نشدن خواسته هایمان ممکن است برای ما پرخیر و برکت باشد. از کجا می دانیم؟ من هم تلاش می کنم حال خودم را با این داستان های خوب کنم. شاید هم دارم خودم را گول می زنم. نمی دانم. می توانستم در چهره احمد آقا حزن درون و خستگی روحی ناشی از اتفاقات گذشته و تصفیه حساب نکردم با برادرش را ببینم. برای اینکه کمی دردش را التیام بدهم داستان زندگی دوست آلمانیم که ما را از استانبول با خود همراه کرده بود به او گفتم. اینکه اعتیادش به کار او را دچار سرطان کرده بود و او تلاش می‌کرد بهبود یابد. مولانا میگوید اگر خواستت برآورده شود به دنبال یک خیر باش، اما اگر برآورده نشود به دنبال هزاران خیر در آن باش. در تمام اتفاقاتی که تجربه می‌کنیم قطعاً خیری وجود دارد. شاید شما را از اتفاقات بدتری حفظ کرده باشد. گفت حق با توست، انشاءالله که اینطور باشد. بعد برای اینکه انرژیش را بالا ببرد خواست موضوع را عوض کند. خب میدانی چرا من این داستان را کنار رودخانه گدیز برایتان تعریف کردم؟ چون پادشاه میداس برای رها شدن از آن نفرین در این رودخانه خودش را تطهیر کرد. پاکتالوس جایی است که
رود سارت به آن می‌ریزد، یعنی رودخانه گدیس. هرچقدر هم که جسارت میداز را برای تطهیر خودم در رودخانه نداشته باشم، باز هر بار که اینجا می آیم پاهایم را در آبش می‌گذارم. شاید مسخره به نظر برسد، اما باور دارم که حال من را خوب می‌کند. دنیز میان حرفش پرید و گفت خب پس پاهایمان را در آب بشوییم تا حال ما هم خوب کند. اینطوری انرژی منفیمان از بین می رود. دنیز همینطور که پاچه شلوارش را بالا داده بود دست مرا گرفت، کشان کشان کنار رودخانه برد. وقتی خنکی آب رودخانه را حس کردیم در یک لحظه شور و هیجان درونمان به سرعت بیشتر شد. دنیز همانطور که با آب بازی می کرد گفت دیدی از همه انرژی های منفی من رها شدیم. پیش از این با باورهایی شبیه به این شدیداً مخالف بودم. به نظرم مسخره می آمد. از افرادی که باورهایی باطل را پرورش می دادند هم انتقاد می کردم و بعد متوجه شدم که این آداب و رسوم قواعدی هستند که طی هزاران سال برای کاهش رنج‌های انسان و آرامتر شدن او به وجود آمدند و مکانیسمی اند که باید تغییر افکار آنها می شود. در واقع یک آداب و رسوم نه از حیث اینکه منطقی است یا غیر منطقی، بلکه فقط از نظر اینکه کارایی دارد یا ندارد استفاده می شود. شاید امروزه بسیاری از آداب قدیمیمان را صرفاً به این دلیل که علمی نیستند نادیده می گیریم. مگر پیشینه علم چقدر است؟ علاوه بر این علم روانشناسی هم بسیار تازه است. حال آنکه هزاران سال است که انسانها میمیرند، بیمار میشوند یا عزیزانشان را از دست میدهند، در این راه طی هزاران سال رسومی ایجاد کردند که باعث کاهش رنج آنها می شود. با انجام دادن این رسوم حالشان بهتر شده و شاید هم توانستند از رنجهایشان رهایی یابند. بنابراین رسومی که این همه سال کارایی دارند صرفاً به دلیل علمی نبودن نمیتوان پاک کرد و از بین برد. شاید برای کسانی که صدها سال بعد زندگی خواهند کرد شنیدن این که زمانی افرادی با دیدن مسابقه فوتبال هیجانشان بالا می رفت، گاهی شاد و گاهی ناراحت می شدند بسیار عجیب به نظر برسد. شاید این سوال را بپرسند که چرا انسانها ترجیح دادند صدها سال قبل زمانشان را به تماشای 22 نفری که دنبال یک توپ می‌دوند صرف کنند. حتی ممکن است در این عصر هم کم نباشند کسانی که سوال مشابه را می‌پرسند، حالانکه تماشاچیان این مسابقه هیجانی بالاتر را تجربه می‌کنند. از روزمرگی‌های خودشان برای مدتی دور می‌شوند و احساس آرامش می‌کنند. به همین دلیل از نظر من اگر بدانیم چرا کاری را انجام می‌دهیم و اگر انجام دادن این آداب و رسوم برایمان مفید است، اشکالی ندارد که برایشان وقت صرف کنیم، به شرط اینکه برای دیگران و خود فردی آسیبی نداشته باشد. در این فاصله دنیز یک روش مراقبه ساخته و پرداخته کرده بود و خیلی هم غرق در انجام دادنش بود. مدام می گفت همینطور که خورشید ما را گرم می کند، انرژی های منفی را هم از طریق پاهایمان به جریان رودخانه پاکتالوس می سپارد و ما را پاک می کند. ما هم دیگر چاره جز تبعیت کردن از دنیز نداشتیم. بعد از اینکه ماهیمان را خوردیم به سوی ازمیر به راه افتادیم. خانه احمد آقا نزدیک منطقه کردن بود. من توصیه کرد تا دنیز کمی در کردن بگردیم. گفت چیدم و صدف بخیر. مال اینجا خیلی خوشمزه است. دنیز پرسید چیدم دیگر چیست؟ گفتم تخمه. در ازمیر به تخمه چیدم میگویند.
موذیانه پرسید خیلی خوب، همراه صدف نوشیدنی هم بخریم. گفتم سفرمان هنوز تمام نشده، در طول راه هم از این خبرها نیست، تازه پول هم نداریم. صدف و نوشیدنی را چطور می‌خواهی بخری؟ دنیز گفت من می‌خرم، طوری که خیلی از خودش مطمئن به نظر می‌رسید. گفت این کار را به من بسپار. متوجه چیزی که از ذهنش گذشت شدم و گفت شوخی میکنی تو، یعنی میخواهی بروی و از یکی غذا بخواهی. دقیقاً همین کار را میکنم. مگر تو نبودی که میگفتی نمیتوانم چیزی را از کسی گدایی کنم؟ حاضرم بمیرم اما چیزی از کسی نخواهم. چه شد حالا؟ آن دنیز سابق بود، من دنیز دیگری شدم. من قرار است درخواست کنم. درخواست کردن چیزی گدایی نیست که بگویم کدام دنیز سابق، دنیز 3 روز پیش یا دنیز 5 روز پیش، چه اهمیتی دارد؟ همه ما هر لحظه انسان‌هایی تازه می‌شویم. تو هم هاکان دیروز نیستی، شاید فردا هم هیچ شباهتی به هاکان الان نداشته باشی. گفتم گل گفتی، یعنی اگر خواستن رو سیاهی است، ندادن که 100 برابر بدتر است. کمی با دنیز در کردن گشتیم، روی چمن دراز کشیدیم و قدم زدیم. جوانانی را دیدیم که گیتار میزنند و لذت میبرند. به رمان‌هایی که فال میگرفتند گوش کردیم. دنیز از من فاصله گرفت، به سمت گروهی از دخترانی رفت که داشتن صدف میخوردند. از آنها یک مشت صدف خواست. آنها هم هر دو دست او را پر از صدف کردند. کلمه‌ای برای وصف نشاط دنیز پیدا نمی‌شد. با غرور پیش من آمد، طوری که انگار در کار خیلی بزرگی موفق شده باشد. با حالتی لوس اما صمیمی، همانطور که دستانش را نشان می‌داد، گفت ببین، انگار در مناقصه برنده شده‌ام. نهایتاً دستانم را باز کردم و صدف گدایی کردم. البته بهتر است بگویم درخواست کردم. ببین چی قسمتم شد. گفتم تو واقعا دیوانه‌ای. جسارتت را باور نمی کنم. چقدر زود و خوب در این مدت تغییر کردی. هر دو می خندیدیم از اینکه در کنار هم بودیم. شاد بودیم. دیگر عمیقاً این حس را داشتیم. با لذت صدف‌هایمان را خوردیم. صحبت کردیم. نمی‌دانستیم بعد از اینجا به کجا خواهیم رفت. هیچ ایده‌ای هم نداشتیم. به احتمال قوی باز هیچ یک خواهیم کرد. طوری که انگار بخواهیم معما بپرسم. به دنیز گفتم فردا کجاییم؟ گفت نمیدانم. به نظر تو کجاییم؟ گفتم من هم نمیدانم. عجیب نیست؟ در شرایط عادی این نامشخص و نامعلوم بودن انسان را ناآرام می کند، اما ببین الان چقدر آرامش بخش است. چه آزادی و تسلیم شدن فوق‌العاده‌ای. زیبایی های نهفته در نامشخص بودن را تجربه می کردیم. وقتی عصر داشتیم به سمت خانه احمد آقا، طوری که آدرس داده بود پیاده می رفتیم، رایحه‌ای ملایم حس کردم. رایحه زیرفون. یک لحظه یاد استادم افتادم. سالهای شاگردیم از جلوی چشمانم گذشت. بعد یاد مادرم افتادم. دوران شیرین کودکیم با قصه های فراوان. وصال با زیرفون بود دیگر. وصال با عزیزترینت. ملاقات با آن که بدان نیاز داشتی. سرم را که به سوی درختار زیرفون بلند کردم گفتم آخیش خدا را شکر. دنیز علت شوقم را نفهمیده بود. با حیرت به صورتم نگاه می کرد. گفت خیر است، چرا اینقدر ذوق کردی؟ گفتم ذوق نیست، وصال است. همیشه رایحه زیرفون من را به جایی که باید میبرد. رایحه‌اش کافی است تا من را به چیزهایی که دلتنگشان هستم برساند. دنیز گفت واقعا بوی خیلی خوبی دارد. او هم با شیفتگی خاصی به درخت زیرفون نگاه میکرد.
گفت پدرم همیشه به من می گفت موهایم بوی گلهای زیر فون را به یادش می اندازد. مادرم هر وقت می خواست من را برای کوتاه کردن موهایم ببرد پدرم اجازه نمی داد. می گفت مگر شاخه های زیر فون را قطع می کنند؟ گناه نیست؟ گفتم پدرت عاشق تو بوده. زیر فون رایحه عشق هم هست، رایحه کسانی که برای وصال هم ذره ذره می سوزند. دنیز احساساتی شده بود. معلوم بود که او هم یاد بچگی هایش افتاده بود. معلوم بود که به عشقی که بین پدر و فرزند وجود داشت فکر می کرد. حتی انگار با حسرتی زیاد می خواست به آن روزها بازگردد و آن را آغوش گرم او را دوباره تجربه کند. پرسیدم می خواهی داستان عشق درخت زیر فون را برایت تعریف کنم؟ گفت مگر می شود نخواهم، خیلی دوست دارم بشنوم. روزی زئوس و پسرش هرمس که هر دو از ایزدان در افسانه های یونان هستند از کوه اولومپوس یا اولمپ فرود آمد و به قالب انسان در آمده بودند و بین مردم رفتند. طبق برخی افسانه ها منطقه برماگا و طبق برخی افسانه های دیگر منطقه کاپادوکیا بوده است. خلاصه پدر و پسر به روستایی می روند و دنبال خانه‌ای می گردند که آنها را با احترام بپذیرند. اما نه کسی در را باز می کند و نه احسانی می کند تا شکمشان را سیر کند. زئوس و هرمس از این وضعیت عصبانی می شوند چون به ظاهر انسانها در آمده بودند و هیچ کس متوجه نمی شد که آنها خدایانند. در نهایت وارد خانه زوج پیری می شوند تا مهمان آنها شوند. بوکوس و فیلیمون با کمال میل در خانهشان را باز کردند. هر دو با احترام میزبانی می کنند. مشخص است که تنگ دست بودند اما سفره‌ای برای مهمانانشان ترتیب می دهند تا آنها را سیر کنند با روی خندان و گشاده. زئوس و هرمس از برخورد این زوج خرسند می شوند. بعد به آنها می گویند که در حقیقت که هستند. وقتی از خانه خارج می شوند این زوج را هم با خود می برند چون می خواهند بلایی بر سر این ده نازل کنند. چون همه به آنها پشت کرده بودند دلشان نمی خواست که این زوج آسیب ببیند. آن روز کل ده زیر آب فرو می رود. بعد خانه آن زوج هم تبدیل به معبد می شود. زئوس از آن زوج می پرسد که چه آرزویی دارند. زوجی که بسیار عاشق یکدیگر بودند می گویند خواستهشان این است که سالهای درازی بتوانند در کنار هم زندگی کنند و اگر ممکن است در زمان مرگ هم کنار هم دیگر بمیرند. زئوس میپذیرد. در زمان مرگشان یکی تبدیل به درخت چنار می شود و دیگری زیر فون و به یکدیگر می پیچند. در تنه درخت یکی می شوند. به مرور زمان درخت زیر فون به سمبل عشقی که هرگز نمی میرد تبدیل می شود. دنیز خیلی تحت تاثیر قرار گرفته بود. یعنی بعد از اینکه عمری طولانی را با هم سپری کردند در زمان مرگشان نیز به وصال همدیگر رسیدند. احتمالاً به این خاطر باشد که بوی زیر فون انسان را به جایی که به آن تعلق دارد میبرد. جایی که میخواهد آنجا باشد. احساساتی در تو جان میگیرد که میخواهی. مثل معجزه است، مثل یک هدیه. دنیز همانطور که صدفهایش را میخورد چند قدمی جلوتر از من میرفت. کسی چه میداند که به کدام خاطرش فکر میکرد. رایحه مطبوعی از زیر فون در بینیش داشت. زمانی که به خانه احمد آقا رسیدیم انگار هنوز بوی زیر فون به مشامم میرسید. به راستی موهای دنیز رایحه زیر فون داشت. احمد آقا همانطور که در را باز کرد گفت میخواهم غافلگیرتان کنم. چیزی برایتان آماده کردم.
پیشبند آشپزخانه دور کمرش بود. دنیز گفت نکند باز شیرینی پختید، تو را به خدا شیرینی باشد. احمد آقا گفت نه نیست. به نظر کمی ناراحت بود که با شیرینی پذیرایی نخواهد کرد. برایتان بلیت اتوبوس برای رفتن به قونیه گرفتم. با تعجب پرسیدیم چی شد؟ برایتان 2 بلیت اتوبوس گرفتم. گفته بودید می‌خواهید بروید آنجا. دلم راضی نشد که بایستید کنار خیابان و درخواست کنید کسی شما را تا آنجا ببرد. ماشینی که به قونیه برود سخت گیر می آید. دنیز که خیلی خوشحال شده بود گفت زنده باد، می رویم قونیه. قرار بود ساعت 8 صبح سوار اتوبوس شویم. احتمالاً حوالی ظهر به قونیه می رسیدیم. صبح هم قرار بود احمد آقا ما را تا ترمینال همراهی کند. دومین بار بود که راه قونیه را به ما نشان میداد. من هم مثل دنیز خیلی خوشحال بودم. فردا 6مین روز سفرمان خواهد بود. بعد از روز 7 همه چیز تمام می شد. شاید هم این سفرمان در قونیه به پایان می رسید. نمیدانم، اما این گونه به نظر می رسید. اولین باری بود که بازگشتن به استانبول مرا دچار حزن کرده بود. نمیدانم چرا احساس کردم که دلم نمیخواهد از این راه بازگردم. باز هم نخواستم از چیزهایی که درونم میگذرد پرسش کنم. این جمله شمس به ذهنم آمد: برازنده ترین چیز برای عاشقان حزن است، سوختن و آتش گرفتن. اما هرگز از این حزن شکایت نکردیم. شب که شد دنیز گفت که میخواهد دوش بگیرد. 2 شاید 3 روز بود که آبی به بدن نزده بودیم. من هم از احمد آقا خواستم تا اجازه دهد دوش بگیریم. هر دو با حس خوبی که بعد از دوش گرفتن داشتیم به اتاقهایمان رفته بودیم که متوجه شدم کسی در میزند. دنیز آمده بود نیم را میخواست قبل از خواب تمرین کند. گفتم حتما. بلا فاصله نیم را به او دادم. واقعا از صبر و ثبات قدمش خوشم می آمد. نی هم بالاخره در او این پشتکار را خواهد دید. در پایان از شما دوستان عزیزم می خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.